با درود بر همه شما حاضرین در جلسه و با درود به تمامی همراهان عزیزمون که این جلسه رو در شبکه‌های اجتماعی آنایتا به صورت غیر آنلاین خواهند دید و دنبال خواهند کرد. در 13مین نشست از سلسله وبینارهای آشنایی با احزاب و کنشگران و فعالین سیاسی را آغاز می‌کنیم در روز دوشنبه 11 فروردین 2584 شاهنشاهی، مصادف با 31 مارس 2025 میلادی. امروز افتخار این رو داریم که میزبان جناب آقای مهندس میلاد بیدگلی باشیم، معمار، فعال سیاسی و عضو حزب ایران نوین. طبق روال هر هفته، هر دفعه، هر کدوم از وبینارهامون سخن آغازین رو می سپارم به سرکار خانم شیرین طاهری نسب، ریاست باحماد آناهیتا. در خدمتتون است. درود بر شما، درود بر میهمان گرامی جناب آقای بیدگلی و درود بر همه عزیزانی که چه الان ما افتخار این رو داریم که در کنارشون حضور داشته باشیم و چه در آینده از طریق شبکه‌های مجازی و مدیای آناهیتا این ویدیو رو به تماشا میشینن. من خیلی خوش آمد میگم به همه و خیلی خوشحالم که اینجا در کنار شما هستیم. همونطور که شاهین جان گفت 11 فروردین ما و 2 روز دیگه داریم تا مراسم 13 به 10 که خیلی امیدوارم و که باز در این روز مثل همیشه، مثل روزهای آغازین بهار که مردم در داخل ایران یک عیدی بسیار خوبی به ما در خارج از کشور دادن، به پیام و فرمانی که شاهزاده اعلام کردن عمل کنن و سرود ایران رو در سرتاسر جهان بخونن و به صدا در بیارن و این همبستگی و اتحادمون رو یک بار دیگه به دنیا اعلام کنیم و به گوش دشمنانمون هم برسونیم که صدای ما خاموش شدنی نیست. من در خدمتون هستم در ادامه وبینار و مطمئنا سوالات زیادی خواهم داشت مثل همیشه. سپاسگزارم. سپاس از شما بان تای نسب. طبق روال همیشه باز دوباره از حضور جناب مهندس بیدگلی خواهش میکنم که قبل از اینکه سخنشون رو آغاز کنن یک اتوبیوگرافی از خودشون به ما بدن و برای شناخت بیشتر و بعد در خدمتشون هستیم راجع به این وبینار که موضوع این وبینار ما در حال حاضر اعتراضات قریب الوقوع سراسری و چالش‌های پیش رو خواهد بود. در خدمتتون هستیم. بفرمایید. منم عرض درود و احترام دارم به شما شاهین عزیز، شیرین گرامی، دوستانی که اینجا با ما هستن و دوستانی که قرار بعداً این نشست رو ببینن. امیدوارم که سال خوبی رو پیش رو داشته باشین و سرشار از سلامتی و شادی باشه برای همه. مردم ایران نشون دادن که سالی که نکوست از بهارش واقعا پیداست و ما یه نقطه عطف بسیار بسیار مهم و شیرینی داشتیم همون اول سال. توی اماکن تاریخی مردم اومدن برای شاید بگم اولین بار در این اشل، در این مقیاس اومدن و از چیزی که دوست دارن داشته باشن و از اون دنیایی که میخوان بسازن صحبت کردن و خب صحبت از بازگشت به ریل توسعه کردن، صحبت از دوران طلایی ایران کردن و مسلما خاندان ایرانساز پهلوی رو صدای زدن و امیدوارم که همین مسئله ادامه داشته باشه و همینجور که شیرین جان فرمودن به زودی 2 روز دیگه 13 به 10 فراخوان شاهزاده رو یک بار دیگه تایید بذارن، مهر تاییدی بذارن جامعه ایران و از این نقاط عطفی که ما امروز بسیار نیاز داریم بهش دوباره تکرار کنن و تاریخ ساز بشه. من خیلی خوشحالم که امروز در خدمت شما هستم و دوستان ایرانگرا و وطن پرستی مثل شما دارم در انجمن باحماد آناهیتا در ایتالیا. امیدوارم که صحبت خیلی خوبی داشته باشیم امروز با هم که
مفید باشه برای مخاطبینمون. من میلاد بیدگلی هستم، اهل کاشانم. از 2018 در فرانسه زندگی میکنم. قبلش در تهران بودم، تا 18 سالگی در کاشان بودم، بعد دانشجو شدم رفتم تهران، اونجا ازدواج کردم، کار میکردم به مدت تقریبا 15 سال و 2018 اومدم فرانسه. فارغ التحصیل دانشسرای عالی معماری شهر پاریس هستم. مشغول اینجا میگن تمرین کردن معماری هستم توی صنعت ساختمان و دارم معماری تمرین میکنم، معماری کار میکنم. و در کنار اون از همون 2018 شاید هم یه مقدار قبلترش، 2018 به صورت فعالتری من فکر میکنم وارد دنیای سیاست شدم. قبلش به عنوان یه ناظر به گروه ها و احزاب موجود توی اپوزیسیون ایران من یه موقعهایی مثلا بهشون نظارت میکردم، از دور دنبال میکردم و فضای سیاسی ایران رو خیلی دوست داشتم که برانداز بکنم از بابت اینکه ما در کجای کار هستیم. بعد از 2018 دیگه یه ذره جدیتر شد و خب این که من خارج از ایران بودم به من این کمک رو کرد که در امنیت بیشتری بخوام فعالیت‌های اعتراضی بکنم و خب ما همه شاهد هستیم که از 2018 مخصوصا 2019 به این طرف دیگه واقعا اعتراضات مردمی بسیار جدیتر شد و امروز به جای رسیدیم که با هر کسی در ایران صحبت میکنیم صحبت از این میکنه که ما امسال مطمئنیم که اون اتفاقی که همه دوست داریم خواهد افتاد و همه به شکلی منتظر اون واقعه و رویداد هستن. من شاهین جان میسپارم به شما صحبت رو، اگر حالا سوالی هست من در خدمت شما هستم. سپاسگزارم میلاد جان. بله، همونجوری که گفتین دقیقاً همه در ایران با هر کسی که صحبت میکنین، چه در ایران چه در خارج، با هر ایرانی که صحبت میکنین اولین چیزی که میگه شاد باش سال نوه و اون اتفاقی که قراره بیفته که همه منتظرشن و همین فکر جمعی، همین خواست جمعی این رو محقق‌تر میکنه که سریعتر به وقوع بپیونده و همینجوری هم که دیتاها به ما میدن و اینجوری که کاملا ریاضیه. به هر حال هر چیزی رو که نگاه میکنیم این رژیم خیلی وقته که به پایان رسیده، فقط یک تلنگری لازم داره برای اینکه تمام این ویترینی که پوچه فرو بریزه و ملت ایران به اون آزادی رو که محقش هست و باید سریعتر برگرده به اون دوراهی که ازش در سال 57 به خاکی زد، در اون اتوبان سری و سیری که داشت به سمت پیشرفت و به سمت تعالی پیش میرفت برگرده و برگردیم دوباره به تمدن بزرگی که پادشاه میگفتن سریعتر برسیم. به اندازه کافی از دنیا عقب ماندیم ولی قابل جبرانه. قابل جبرانه به خاطر اینکه ما تجربه‌ای رو کردیم که خیلی هم گرون بابتش پرداختیم این تجربه را، ولی میتونیم ازش به نحو احسن استفاده کنیم برای برگشتن به ریل سعادت. به هر روی برگردیم به موضوع برنامه این هفتمون که اعتراضات قریب الوقوع است. این اعتراضات میرا جان از نظر شما کی اتفاق خواهد افتاد؟ حالا کی ما نمیتونیم پیش بینی کنیم، فردا پس فردا، ولی در چه برهه‌ای از زمان اتفاق خواهد افتاد؟ آیا یک تریگری از خارج از ایران خواهد بود، یک اینجوری که الان چند وقته بوش میاد حمله نظامی خواهد بود، یا قبلترش ملت ایران میتوانند خواست خودشون رو بلند فریاد بزنن که نیازی به این اتفاق نباشه و بتونیم سریعتر از بند جمهوری اسلامی آزاد بشیم؟ شاهین جان ببینید، من اگه بخوام در یک کلمه به شما جواب بدم اینه که به زودی. و اینکه به زودی یعنی که واقعا ما به اون لحظه صفر نزدیک هستیم که این اتفاق بیفته و اعتراضات گسترده‌ای در ایران رو شاهد باشیم. چرا؟ چون اگر نگاه کنیم به الگوها میبینیم که خیلی شبیه شده الگوها به الگوهای 1401. یعنی میبینیم که ما قبل از تقریبا شهریور 1401 هستیم، یه سری اتفاقات داره میفته در جامعه که امروز خیلی قوی‌تر هستش. اون موقع یه زمانی بود که ما فکر نمی کردیم که حتی جامعه به اون شکل عظیم بیاد بیرون، ولی اومد بیرون و اون اتفاق خیلی خوب رو رقم زد.
ما امروز سعی کنیم که از اون هم آسیب شناسی کنیم و تجربیات خوبی که ما از اون موقع داشتیم رو بیایم بشکافیم و به کمک همون تجربیات بتونیم این سری که میخوایم اعتراضاتی داشته باشیم به صورت گسترده در مقیاس ملی، خب دیگه اون اشتباهات گذشته رو تکرار نکنیم، پس بتونیم موفق تر باشیم که من به نظرم این اتفاق حتما خواهد افتاد. ببینید امروز ما دیگه خوشبختانه صحبت از چرایی براندازی نمی کنیم. ببینین یه زمانی بود که ما باید صحبت می کردیم با دیگرانی که متقاعدشون کنیم که این حکومت قابل اصلاح نیست، نه تنها قابل اصلاح نیست بلکه دیگه کارآمد نیست، بلکه اصلا در فرم و محتوا به اصلا قرن 21 نمیخوره این حکومت. پس باید این حکومت رو کنار گذاشت. اگر کنار نمیره خودش، باید جامعه اون رو کنار بگذاره و رو بیاره به اون الگوهای مدرن حکومتداری قرن 21. اگرچه ما خودمون اون الگوها رو در منطقه میتونم بگم ما خودمون مبتکرش بودیم. آریامر فقید خودشون جزو الگوهای حکومتداری مملکتداری 50 سال پیش بودن و ما این شانس رو داشتیم. متاسفانه ما این شانس رو از دست دادیم و امروز به این نتیجه رسیدیم بعد از نیم قرن که دیگه بسه و ما دیگه نمیتونیم، یعنی اون کشور ایران و جامعه ایران دیگه تاباوری آزمون و خطای امثال جمهوری اسلامی رو واقعا دیگه نداره و نمیتونه ادامه بده به این شکلی که الان هست، چه از لحاظ اقتصادی، چه از لحاظ سیاسی، چه از لحاظ آزادی‌های اجتماعی و محیط زیستی. ببینیم طبق گفته های خود آماری که خود بانک مرکزی جمهوری اسلامی داده، ببینیم زیان تحریم ها به صورت سالانه در یک سال تقریبا 50 میلیارد دلاره. 50 میلیارد دلار عدد شوخی نیست. ببینید ما در سالهای گذشته به خاطر فسادهایی که بوده و اعداد و ارقام نجومی که بوده، ما گوشمون کم کم عادت کرده به عددهای بسیار بالا. ولی ببینید 50 میلیارد دلار بودجه یک کشور 90 میلیونی مثل ایران هستش. ببینید با 50 میلیارد دلار میشه 2 بار پروژه هواپیماهای نسل ششم جنگنده رو از 0 تا 100 رو انجام داد. با 50 میلیارد دلار میشه 5 بار پروژه استارشیپ ایلان ماسک رو ساخت. با 50 میلیارد دلار میشه استان تهران، نه شهر تهران، استان تهران رو به صورت کامل از نو بازسازی کرد با تمام زیرساختهای مدرن امروز. این عددا فقط این 50 میلیارد دلار واسه یک ساله. ببینید ما 46 سال هست که تحریم هستیم، یعنی یه مملکتی که با اون پتانسیل که میتونست به کجاها برسه، نه تنها متوقف نشده بلکه به سمت پایین رفته. یعنی میخوام بگم چه ثروت‌های عظیمی از دست رفت که ما امروز برسیم به این نتیجه که دیگه بس، ما دیگه باید یه جا استوب بکنیم. هر روز، هر دقیقه، هر ثانیه وجود جمهوری اسلامی خودش مساوی است با نابودی بیشتر محیط زیست، نابودی بیشتر اقتصاد، فروپاشی اجتماعی سیاسی ایران و حتی خطر جنگ که واقعا این روزا دیگه از سر ما دور نیستش. پس ما خدا رو شکر امروز ما دیگه صحبت از این نمی کنیم که چرا باید اصلا براندازی انجام بشه، به خاطر اینکه 90% جامعه حداقل میدونن که این حکومت دیگه کارآمد نیست. نه تنها کارآمد نیست بلکه دیگه از بین رفته، فروپاشی شده. ما فقط منتظر این باید باشیم که ببینیم کجا دیگه قلم رو زمین میذارن یا اسلحه رو زمین میذارن که از تصمیم گیری های سیاسی برن کنار و حکومت و حکمرانی رو به مردم واگذار بکنن.
ولی اگر بخوایم برگردیم به رزومه اعتراضاتی که توی جامعه ما داشتیم تا امروز، من فکر میکنم شاید بد نباشه که برگردیم یه مرور خیلی گذرایی داشته باشیم به اعتراضاتی که قبلا رخ داده در ایران. من یه نگاهی کردم دیدم سال 78 اعتراضات کوی دانشگاه تهران که اعتراضات دانشجویی بود اکثرا به جامعه هم سرایت کرد البته، ولی خب به صورت خیلی سریع سرکوب شد. اولین اعتراضاتی بود که جامعه رقم زد در برابر حکومت. ببینید ما دهه 60 هم یه سری اعتراضات داشتیم، ولی بین خود 57 ها بود و اونایی که از دایره قدرت به بیرون پرتاب شده بودن یه سری اعتراضات بود که مسلحانه هم بود و خب اونا سرکوب شدن. ولی ما سال 78 رو داریم که جامعه اومد به حکومت نگفت به یه شکلی که بیاد بگه من نظرم یه چیز دیگه از حکومت داره یه کار دیگه انجام میده. خب اعتراضاتی بود که سرکوب شد. ما بعد رفتیم به سال 88. سال 88 خب سالی بود که افرادی مثل منم سنشون به یه جایی رسیده بود که توی فضای سیاسی یه سری درک از شرایط جامعه داشتن. ببینید مثلا 88 من دانشجو بودم، تو همون میدون انقلاب خیابون آزادی اونجا دانشجو بودم، در بطن اعتراضات و فعالیت‌های اعتراضی و دانشجویی بودیم. ما اتفاقا سال 88 سالی بود که من آخرین بار رفتم رأی دادم و به میر حسین موسوی هم رأی دادم و خیلی هم مثل من بودن که این کار رو انجام دادن. چرا؟ به خاطر اینکه نظر من این بود که سال 88 من فکر میکردم میر حسین موسوی کسی هست که شبیه حکومت نیست، شبیه احمدی نژاد نیست، شبیه خامنه ای نیست. پس من اگر به این رأی بدم و این رأی بیاره ممکنه تنش‌هایی در حکومت رخ بده که این تنش‌ها منجر به تضعیف حکومت بشه و تضعیف حکومت یعنی جامعه مدنی بتونه حرف خودش رو بزنه و حرف خودش رو به کرسی بنشونه. چه بسا اینکه اتفاقات دیگه هم ممکن بود بیفته اگر این اتفاق میافتاد. خب ما رفتیم رای دادیم و اون اتفاق افتاد و سال 89 با سرکوب شد و جامعه دموکراتیک دنیای غرب هم پشت مردم ایران وای نستادن. برمیگردیم به نقطه عطف خیلی مهمی که سال 95 هستش و حضور مردم هست در پاسارگاد 7 آبان 95 که خودش نقطه آغازی شد برای بسیاری از فعالیت هایی که ما امروز میگیم مشروطه خواهی. چرا؟ به خاطر اینکه جامعه رفت اونجا شعارهای ملیگرایانه دیگه نه در خصوص اصلاح طلبی بود، نه در خصوص میرحسین بود، نه رأی بود، نه دموکراسی. ما میخواستیم بازگردیم به ریشه های اصیل خودمون و سال 95 هفته آبان 95 در پاسارگاد این اتفاق افتاد و مردم خواست ملی خودشون رو اونجا ابراز کردن و همون نقطه آغازی شد به جنبش های اصیلی که بعداً بسیاری از احزاب امروز رو شکل دادن، مثل فلشگرد مثلا. من به نظرم سال 95 یکی از سالهای بسیار بسیار مهم هست در تاریخ اعتراضات ایران. بعد برمیگردیم به سال 96. سال 96 ما دی ماه 96 رو داری که بیش از 100 شهر از شهرهای ایران مردم اومدن بیرون، به صورت مستمر در خیابان بودن و هزینه‌های بسیار سنگینی رو روی دستگاه سرکوب گذاشتن، روی دست جمهوری اسلامی گذاشتن و واقعا پایه‌های جمهوری اسلامی رو به لرزه انداختن. بعد سال 97 رو داریم ما، شهریور 97 که در ادامه 96 بود به نظر من و کسانی مثل نوید افکاری ها از دل این اعتراضات اومدن بیرون و نقش به نظر من مؤثری داشت در استمرار این اعتراضاتی که
تا اون روز رخ داده بود. از نقاط عطف مهم دیگه ای که به صورت تراژدی هستش به نظر من برای ما ایرانی ها، آبان 98 هست که خب ما به صورت دقیق ما آماری از کشته شده ها و آسیب دیده های این جنبش ما نداریم متاسفانه، ولی برآوردها بیش از 3-4 هزار نفر کشته و نمیدونیم 6 هزار نفر حداقل زخمی هستش که شدت سرکوب به حدی بود که خیلی از خانواده ها حتی امروز هم از اون سخن نمیگن و ما امیدواریم که در فردای براندازی، در فردای آزادی حتما مستنداتی از این به دست ما برسه و کسانی که جون خودشون رو از دست دادن، سلامتی خودشون رو از دست دادن و تحت فشار حکومت قرار گرفتن برای این اعتراضات، امیدوارم که دسترسی به اینها داشته باشیم و بشه مستنداتی تهیه کرد که به جامعه ارائه بشه. به نظرم بعد از این مسئله ما 1401 رو داریم. چرا 1401 با 3 سال اختلاف؟ به نظر من به خاطر اینکه این وسط یه عاملی بود به نام کووید که خیلی از کشورهای دنیا رو تحت تاثیر خودش قرار داد. خب جامعه ایران هم خارج از این چارچوب نبود. به نظر من اگر کووید نبود شاید اتفاقات اعتراضی در ایران به صورت این تایملاین به صورت خیلی مستمرتر این اتفاق می افتاد، ولی خب به خاطر کووید این اتفاق نیفتاد. ولی در عوض اون ما 1401 رو داریم. 1401 به نظر من یک انفجاری بود در جامعه ایران برای اعتراض به آزادی‌های اجتماعی. ببینید قبلا ما اعتراضات دانشجویی داشتیم، اعتراضات دموکراسی خواهی در چارچوب نظام جمهوری اسلامی داشتیم سال 88، اعتراضات برای شرایط اقتصادی و رفاه داشتیم سال 98، ولی این بار آزادی خواهی بود. آزادی خواهی از این بابت که یک نسلی به وجود اومده بود، فکر میکنم نسل زد که دیگه ما امروز به نسل زد میشناسیم، اینها دیگه نمیتونستن درک کنن شرایط خفقان جمهوری اسلامی رو و اون انفجاری که ما تو سال 1401 دیدیم یه بخش عظیمیش به خاطر همین بچهای نسل زد بود که به خوبی خودشون رو نشون دادن که زیر بار حرف زور جمهوری اسلامی اینها نمیرن. و من یه خبر خیلی خوبی که دارم حالا این هستش که نه تنها بچهای نسل زد، بچهای دهه 60، دهه 70، حتی دهه 50 کسانی هستن که الان پدرهای نسل زد هستن، اینها خودشون به صورت مستمر و فعال، به صورت عملیاتی مبارزه میکنن. یعنی امثال ماها در قالب احزاب، در قالب گروه ها، انجمن ها به صورت سازماندهی شده و که به نظر من بسیار موثرتر هست به صورت فردی، اینا همه دست به دست هم دارن امروز که ما رو برسونن به سال 1404 که جامعه ایران واقعا معتقد هستش به این مسئله که امسال سال تغییرات بنیادین هستش. این از رزومه کوچیکی که من میتونستم فقط بگم بابت اینکه یه یادواری باشه از بابت اعتراضاتی گذشته اتفاق افتاد و حالا میرسیم به چالش های اعتراضی امروز. من در خدمتتون هستم. اتفاقا بسیار بسیار به موارد جالبی اشاره کردی. من بعد در همسویی با صحبت تو میخواستم همینو بگم که از روز اولی که این اتفاق افتاد، این شورش ننگین اتفاق افتاد، مردم ایران از همون روز اول اعتراض کردن. از زنانی که اومدن بیرون از خواسته هاشون گفتن، از مردانی که اومدن از خواسته هاشون گفتن و گفتن آقا ما این شکل شنیدیم دیگه بارها بارها که آقا این انقلابی که شد این چنین نبود آن چنین بود، این گونه نبود آن گونه بود، ما این رو میخواستیم ولی این چنین شد. حالا در خود اون هم بسیار بسیار نکاتی نهفته است که باید گفت که شما برای خواسته هاتون اون زمان میتونستید درخواست کنید، نه انقلاب کنید، نه شورش کنید. ولی به هر روی از روز اول متوجه شدن که اشتباه کردن و سعی در کوشش کردن در شاید درست کردن داستان، ولی نشد که نشد، به خاطر اینکه این رژیم از روز اول نشون داد که چقدر عقب‌تر از مردمه.
خیلی عقب‌تر از مردم. از روز اول همونطور که گفتی در سال 78 یک جور دیگری اومد خواست، جامعه در قالب دانشجویی در حرکات دانشجویی اومد خواست، گفت آقا شما الان باید این فضا رو بدید، این فضا رو این چنین باز کنید. اینها گفتن نه، همیشه با نه روبرو شد. سال 88 به قول شما دموکراسی خواهی بود، گفتن نه. رفت جلوتر 92 گفتن نه، گفت 94 اومدن برگشتن به ریشه هاشون، گفتن آقا جون ما اصلا این چنین که شما میخواید اسلام و مسلمین رو به ما حقونه کنید نمیخوایم، ما این چنین نمیخوایم، این رو میخوایم. گفتن نه، همینجور نه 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 تا رسیدیم به امروز که این فاصله بین عقب افتادگی رژیم و جلو بودن مردم، همگام بودن با دنیا و حتی در میتونم بهتون بگم واقعا در یک سری مواردی ایران، مردم ایران به لحاظ فرهنگی جلوتر هستن حتی از بسیاری از جوامع غربی. به خاطر اون عقبه فرهنگی که داره، به خاطر اون ریشه فرهنگی که داره، بسیار بسیار جلوتره. یعنی انگار که شما وقتی در ایران زاده میشی، درسته که هیچ کدوم از ماها هیچ دخل و تصرفی نداشتیم در ایرانی بودنمون، ولی میدونید مثل چیمونه، مثل نعمت در یک خانواده ثروتمند به دنیا آمدنه. کسی درخواست نکرده در خانواده ثروتمند به دنیا بیاد، شانسیه. برای ما ایرانی ها هم همچنینه، شانسن در یک خانواده ثروتمندی به اسم ایران به دنیا آمد و به خاطر همین این ما به لحاظ فرهنگی کمی عامیانه ترش رو بگم چند هیچ از خیلی جوامع غربی جلوتریم. و هر روی برای همین رسیدیم الان به همون نقطه‌ای که در 1404 هجری شمسی به قولی 2584 خودمون مردم معتقدن که دیگه این فاصله اینقدر زیاد شده که دیگه اینها اصلا عقب موندن. فقط این پیچ آخر این واگن رو باید باز کرد و جمهوری اسلامی رو هلش داد به زباله‌دان تاریخ واقعا. حالا همونجور که گفتی برگردیم به موضوع خودمون و چگونه میتونیم الان میلاد جان از بریم آسیب شناسی کنیم تمام این اعتراضات رو. اعتراضات 78 مشکلاتی داشت که به ثمر نشست، 88 مشکلاتی داشت که به ثمر نشست و همین گونه درست که حالا یک کمیش به شکل خواستار مردم، خواسته جامعه برمیگشت، ولی به هر روی یاد گرفتیم، داریم هم یاد میگیریم، سعی میکنیم مرتفع کنیم تمام این مشکلات رو که بتونیم به راندمان بهتری برسیم. چگونه میتونیم این رو آسیب شناسی کنیم و برسیم به این نقطه آخر بر میخ آخر بر تابوت جمهوری اسلامی؟ بسیار خب. ببینین حالا اتفاقا نکاتی که من میخوام بگم تعدادش زیاد نیست ولی خیلی مهم هستش به نظر من. یعنی آسیب شناسی که ما میتونیم داشته باشیم دو سه تا فوت و فن داره که به نظر من جامعه خودش متوجه شده و امروز به اینجا که رسیدیم اونها رو برطرف کرده. ببینین، ما توی اعتراضات قبلی که من ذکر کردم، اعتراضات اولا اینکه من اعتراضات رو از دهه 70 شروع کردم به خاطر اینکه ما دهه 70 دیگه استقرار و تثبیت حکومت جمهوری اسلامی رو داریم. اوایل دهه 60 هنوز تثبیت نشده بود و یه سری اتفاقاتی افتاد که خب در همون راستای تثبیت بود بیشتر. ولی اینجا که من از سال 78 شروع کردم به خاطر اینکه اونجا کسی که جامعه بود، یعنی در حکومت نقشی نداشت، میخواست نظر خودش رو به حکومت غالب بکنه و اعتراضش رو نشون بده. به خاطر همین از سال 78 من تایملاین رو شروع کردم. ولی اگر ما بخوایم تفاوتی که این سری جامعه با قبل داره که خودش اون ایراد رو برطرف کرده، به نظر من بحث ایجابی خاصه هاش هستش. ببینید، ما یه زمانی بود که میگم اعتراضات مثلا 78 یه سری اعتراضات نخبه محور بود، اعتراضات 88 واسه یه بحث انتخابات بود ولی در چارچوب، یعنی میخوام بگم اصلاح طلبانه بود، بیشتر در چارچوب جمهوری اسلامی بود. به هر چقدر که به پیش اومدیم این بود که مردم این رو ابراز میکردن که ما جمهوری اسلامی رو دیگه نمیخوایم و تعداد بیشتری از مردم این رو صدا میزدن. و اون اگه یادتون باشه دیگه مثلا از سال 96 و 7 به این بر ما هشتگ نه به جمهوری اسلامی داریم که دیگه خیلی ترند شده بود و مردم این رو از صمیم قلب ابراز میکردن که ما جمهوری اسلامی رو دیگه نمیخوایم. سال 1401 بزنگاهی بود که این مسئله سلبی ایراد خودش رو نشون داد. یعنی که جامعه اوکی باشه، جمهوری اسلامی نمیخواد، تمام تفکراتی که در جامعه متکثر ایران هستش
به خوبی گفتن که ما جمهوری اسلامی نمیخوایم، ولی چی میخوایم؟ این خیلی به نظر من مهم بود که جامعه اون موقع این تصمیم رو شاید به صورت حداکثری نگرفت به نظر من، و این خودش یه نوع آسیبی بود که در کنار آسیب‌های دیگه‌ای که یک سری رسانه ها اومدن اونها رو به وجود آوردن، یک سری افراد اومدن به صورت فردی و جمعی اون رو به وجود آوردن، باعث شد که اون انرژی حداکثری جامعه به شکلی تلف بشه و اون اعتراضات به سر منزل مقصود خودش نرسه. ولی امروزی که ما داریم با هم صحبت میکنیم، جامعه از اون هم درس گرفته و اون مسئله ایجابی رو به واسه خودش اومده حل کرده که ما چه چیزی میخوایم به عنوان جانشین جمهوری اسلامی. و خب بر هیچ کس پوشیده نیست و همه میدونیم که اون مسئله شاهزاده رضا پهلوی هستن که مردم به این نتیجه رسیدن که به صورت حداقلی جامعه پذیرفته که ایشون رهبر انقلاب ملی هستش که در دوران گذار قرار جامعه رو از براندازی تا تثبیت همراهی کنن و رهبری کنن. این به صورت حداقلی هستش، یعنی کسانی که مثل من ممکنه مشروطه خواه نباشن به این مسئله واقفن و اعتقاد دارن، ولی کسانی که مثل من هستن و به نظر من یه حداکثریت مطلق جامعه رو ما داریم، اینه که ما معتقدیم شاهزاده رضا پهلوی رضاشاه دوم هستن و وارث نهاد پادشاهی هستن. نهاد پادشاهی هم از نظر من میلاد یعنی قدیمی ترین میراث معنوی ایران، یعنی چیزی که ما خودمون مبتکرش بودیم و به صورت نوآورانه اومدیم این سیستم رو به وجود آوردیم واسه حکمرانی. پس الان کسی نمیتونه بیاد تو دنیا بگه که ما پادشاهی داشتیم از مثلا هزاره ها قبل، در صورت ما ایرانی ها داشتیم این مسئله رو. و به نظر من چیزی هستش که ما نیاز داریم به ما چطور میتونیم تخت جمشید یا میتونیم مثلا پاسارگاد رو پروموت بکنیم، اما نهاد پادشاهی رو این کار رو نکنیم باشه. نهاد پادشاهی ببینید ملت ها دنبال پیدا کردن میراثی هستن که خودشون رو به اون بچسبونن که بگن ما هویت داشتیم، در صورتی که ما ایرانی‌ها این هویت رو داریم، اوردی داریم، همکنون داریم، پس باید اون رو حتما پروموت بکنیم. و نهاد پادشاهی چیزی هستش که ما از قدیم الایام داشتیم و چیزی بوده که جامعه متکثر ایران رو از هزاره ها پیش به این ور همیشه نجات داده. در بزنگاه ها همیشه اون تمامیت ارضی رو حفظ کرده، اون فرهنگ و زبان پارسی رو حفظ کرده. ما شعر هم در کنار پادشاهی داریم یا مثلا زبان فارسی رو ما داریم در کنار همه اینها، ولی چیزی که اول بوده به نظر من اون سیستم حکمرانی به نام پادشاهی بوده که ما از روز اول به وجود آوردیم و به نظر من بهترین نسخه هستش برای جامعه امروز ایران که بتونیم از آورده های این نهاد برای استقرار نظم و امنیت در جامعهمون پس از جمهوری اسلامی استفاده بکنیم و همونجوری که شما گفتین دوباره برگردیم به ریلی که در قبل از سال 57 ما داشتیم که همون ریل توسعه هستش و حتما اتفاق خواهد افتاد به نظر من. خب این بحث ایجابی بودنش که به نظر من جامعه حلش کرده به نظر من و روز به روز داره بیشتر و پررنگتر فریادش میزنه. یه مسئله‌ای که هستش من فکر میکنم شاید بد نباشه اینجا بهش اشاره کنم، این هست که من از دوستانی چه در داخل چه در خارج از کشور پیام‌هایی دریافت میکنم، به خاطر اینکه خب شاید فعالیت حزبی انجام میدم، شاید اونها مثلا نظر من رو بیشتر میخوان بپرسن از این بابت. این هست که یه نگرانی هایی در جامعه هست از این بابت که
مذاکره اگه انجام بشه چه اتفاقی میفته؟ اگه مذاکره انجام بشه پس توافق هم میکنن، پس جمهوری اسلامی حاضر به هر کاری تن بده که بمونه، چرا که حفظ نظام از اوجب واجبات هست و یه موقعهایی شاید احساس میکنن اونا دلسرد هستن از این مسئله که مبادا مذاکره اتفاق بیفته. و من همیشه این مسئله رو ازشون میپرسم که شما تصورتون از مذاکره چی هست؟ تو شرایط الان اگر جمهوری اسلامی دنبال مذاکره هم باشه به چه چیزی میخواد برسه؟ و از این مهمتر اینکه شما وقتی میپرسین که اگر مذاکره بشه چه اتفاقی میفته، یعنی پیشفرض شما، گزاری ذهنی شما این هستش که ابتکار عمل دست جمهوری اسلامیه. شما عوامل دیگر رو نادیده میگیرین یا دست کم میگیرین. عوامل دیگه چی هستش؟ یک از همه مهمتر جامعه ایران هستش که نقش اساسی رو به نظر من تو شرایط امروز ایران و منطقه داره بازی میکنه. شاید خودش خبر نداشته باشه ولی نتایجش رو حتما خواهد دید. دو، کشورهای خارجی هستن مثل آمریکا، مثل اسرائیل، اینها در موضع ضعف که نیستن. اون که در موضع ضعف جمهوری اسلامی هستش و کسی که در موضع قدرت هستش بیشتر آمریکا و اسرائیل هستش از بابت کشور خارجی. و مردم ایران به نظر من خودشون در موضع در قدرتمندترین حالت ممکن هستن جامعه مدنی امروز ایران. پس گزاره به نظر من اشتباهه که اگر اتفاقی اگه مذاکره پیش بیاد چه اتفاقی میفته. ببینین، نظر خودم رو اگه بخوام بدم اینه که مذاکره حتی اگر اتفاق هم بیفته که به نظر من خیلی به نظر من قوی نیست احتمالش، تازه میرسیم به بحث توافق. توافق به نظر من صفر هستش و از همه چیز که ما باید بیشتر نگران باشیم بحث جنگ، بحث حمله نظامی هستش به زیرساختای کشور خودمون. و این اتفاق به نظر من احتمالش هم قوی هستش به خاطر اینکه وقتی کشورهایی مثلا آمریکا میان هزینه میکنن میلیاردها دلار برای حمل تجهیزات نمیدونم به منطقه، اینها نمیان بگن جمهوری اسلامی تو دست از حمایت از نیابتیات بردار، برگرد پشت مرزهات، هر جوری هم دوست داری رفتار بکن، فقط نیروی چی میگن سلاح هسته‌ای نداشته باش و موشک‌های دوربرد هم نداشته باش، خب برگرد برو توی کشور خودت هر کاری دوست داشتی انجام بده. نه، ببین اون هزینه رو کرده، پس میخواد یه جوابی ازش داشته باشه، میخواد یه برداشتی از این مسئله بکنه. پس میاد اون خواست حداکثری خودش رو عنوان میکنه. خواست حداکثری آمریکا و اسرائیل هم چیزی هستش که اصلا با هویت جمهوری اسلامی در تضاد کامل هست. پس جمهوری اسلامی نمیتونه با هویتی که الان داره بتونه با اونها به توافق برسه. خب این یه چیزی هستش که به نظر من بدیهیه، ولی مسئله مهم نیست. مسئله مهم، باز میگم، نقش مردم ایران هستش در شرایطی که الان ما داریم به سر میبریم در اون. یعنی که مردم ایران باید ابتکار عمل رو به دست بگیرن و نذارن اصلا که بازیگرهای دیگه‌ای مثل جمهوری اسلامی، مثل آمریکا، مثل اسرائیل تصمیم بگیرن برای سرنوشت جامعه ایران. این ایدئال ترین حالت نیست که مردم ابتکار عمل رو به دست بگیرن. این مورد نیازترین حالته. این واجب ترین حالت هستش که مردم بیان پا بزنن در میدان و به صورت حداکثری جامعه بیاد داخل خیابان و سرنوشت خودش رو خودش رقم بزنه که ما دیگه نیازی به جنگ نداشته باشیم، نیاز به نمیدونم تخریب زیرساخت‌ها نداشته باشیم، به حذف سران سیاسی حکومتی یا سران نظامی حکومت نداشته باشیم. اصلا این نباید برای ما تعیین کننده باشه. ما خودمون باید این کار رو انجام بدیم. حالا اتفاق خوبی که افتاده، یعنی ما پیش نیازهاش رو به نظر من تا حد بسیاری فراهم کردیم که جامعه بتونه به اون نقطه
عطف برسونه خودش رو که برای سرنوشتش خودش تصمیم بگیره. حالا اون پیش نیازها چی هستش؟ باز در ادامه همون بحث ایجابی مسئله هست، یعنی که ما چه چیزی میتونیم جایگزین جمهوری اسلامی بکنیم که ایران از دوران گذاری که ممکنه تنش داشته باشه با کمترین هزینه عبور کنه. خب ما احزاب سیاسی رو الان داریم که به صورت همبسته تر، به صورت سازماندهی شده تر امروز دارن فعالیت میکنن. در رأس اونها شاهزاده رضا پهلوی رو ما داریم که رهبری انقلاب رو پذیرفتن و تو بخش سیاسی دارن فعالیت میکنن. اگر من بخوام یه گریز کوتاهی داشته باشم به نشست همگرایی که در مونیخ تقریبا چند هفته پیش انجام شد یه یادآوری داشته باشم از این بابت که شاهزاده رضا پهلوی به همراه دهها حزب ایرانگرا که سالیان هستش دارن فعالیت میکنن، شاید به صورت مجزا یا چند تا داشتن فعالیت میکردن توی فضای اپوزیسیون ایران، ولی امروز همه با هم تحت یک سری اصول که توافق کردن دارن فعالیت میکنن و آورده های خودشون رو میان به اشتراک میگذارن با احزاب دیگه، با سازمان ها و انجمن های دیگه، که ما دیگه به صورت فردی موازی کاری نداشته باشیم، بتونیم یه هم افزایی داشته باشیم و هر کسی انرژیش رو بیاد با انرژی دیگران به اشتراک بگذاره که ما بتونیم یه قدم بزرگتر برداریم. و همه اینها در سایه رهبری شاهزاده رضا پهلوی هستش و با تلاش های ایشون بوده که این اصول، این نشست ها برگزار شده و برگزار میشه و بخش سیاسی هستش که ما به نظر من داره خوب پیش میره و به نظر من چیزی هستش که مورد نیاز جامعه هستش. و بخش میدانی هست که احزابی، مثلا من حزب مطبوع خودم رو میگم، حزب ایران نوین، که به صورت میدانی، به صورت جدی وارد عمل شده. ماها هستش که داره این اتفاق افتاده و داره این کار رو انجام میده و اون هم داشتن همراهانی هست به عنوان فعال میدانی در داخل ایران و پلتفرم هایی به وجود آورده براش، مثل یک بات تلگرامی هست که دوستانی که در داخل ایران هستن اینها میان عضو این بات تلگرامی میشن و به صورت دو طرفه میتونن با با کمیسیون انقلاب حزب ایران نوین در ارتباط باشن و از اونها برنامه‌ریزی و سازماندهی دریافت کنن و به صورت موثرتری بتونن در فاز براندازی فعالیت کنن. پلتفرم های دیگه ای هم هستش تا اونجا که من اطلاع دارم، حتما به نظر من معرفی خواهد شد به جامعه. پلتفرم هایی هستن که میتونن مفید باشن توی فاز براندازی و من به نظرم هر روز داره جدیتر میشه این مسئله و فعالیت هایی که دارن دوستان انجام میدن بسیار سازماندهی شده تر و جدیتر از همیشه هستش. پس ما فکر میکنم الان در آماده ترین شرایط 46 ساله خودمون باشیم از لحاظ سیاسی و از لحاظ اجتماعی برای اون رقم زدن اتفاق بزرگی که به نظر من براندازی جمهوری اسلامی هستش که به زودی این اتفاق خواهد افتاد و ما همه معتقد هستیم که این اتفاق خواهد افتاد. بسیار سپاسگزارم میلا جان. اتفاقا برای یه گریز کوتاهی بزنیم بر همین گفتی که ازت سوال میکنن سر این داستان، بعد یه سری از دوستان و یه سری از کسانی هم هستن از من همین سوال رو میپرسن و دقیقاً و خیلی هاشون هم خودشون جواب رو میدن، بسیار هم هوشمندانه این جواب رو میدن که ببین برای مذاکره، برای رسیدن به یک توافق یا همون معامله باید یک چیزی هر دو طرف داشته باشن، یک چیز خریدار یک چیز فروشنده چیز دیگری. جمهوری اسلامی چیزی رو نداره برای معامله کردن،
نه ملت ایران رو پشتش داره که بتونه بره معامله یا توافقی رو انجام بده، نه دیگه چیزی رو برای ارائه داره. اگر که قرار باشه به تمام خواسته های امریکا تن در بده، مثلا از بین بردن سپاه پاسداران، از بین بردن برنامه موشکی، برنامه هسته‌ای و سران جمهوری اسلامی، خب همه همین رو میخوایم. اگر که این کار کنه دیگه اصلا اولا که اون ماهیت جمهوری اسلامی نیست، بعد خودش هم اتوماتیکلی با براندازی شده، پس هیچ نیازی هم به سلاح و اینها نیست. پس ملت ایران باید بدانند که آقا گری رو که میشه، حتی میتونیم به دنیا این رو نشون بدیم، گری رو که میشه با دست باز کرد، با دندان باز کردنش اشتباهه. با دست باز کردن این گره هم چیست؟ حمایت حداکثری از مردم ایران و فشار حداکثری همچنان بر جمهوری اسلامی. که این اگر که این اتفاق هرچه سریعتر بیفته، به نظر من چند ماه فاصله داریم تا اون اتفاق نهایی. و از طرف دیگر خاورمیانه جدید، اون جوری که حتی بعضا از اسرائیل متوجه میشنیده میشه یا حتی کشورهای عربی حوزه خلیج فارس بر این مسئله واقف هستن که خاورمیانه جدیدی خواهد بود، یعنی یک اروپای جدید، یک اروپا که میبینیم که در حال حاضر شوربختانه این طرف یک به نظر من پروژه بازنده است و در حال حاضر با این اتفاقی هم که داره میفته کمی باید به خودشون بیان که بیان جلوی سری مسائل رو بگیرن، وگرنه همینجوری بخوان ادامه بدن فردای خیلی درخشانی نخواهند داشت در دنیای امروز و در جوامع جهانی. ولی خاورمیانه بنا به اون سرمایه گذاری هایی که درش شده و درش خواهد شد و اون پروسپکتیوی که راجع به فردای خاورمیانه دارن تصور میکنن و برنامه‌ریزی میکنن، یک رژیم مجنون و دیوان و ایدئولوژیکی مثل جمهوری اسلامی اصلا جایی نداره و اصلا خراب کننده ای چنین بازی است. پس در نتیجه این حتمی است که باید بره، اما چگونگی این رفتن اگر به دست ملت ایران باشه، در نتیجه همون انتخابی رو که ملت ایران خواهند داشت خواهد بود. اگر که ملت ایران تعللی بکنه خدای ناکرده، تصمیم خواهند گرفت. پس در نتیجه اینجا همه چیز بر دوش ملت ایرانه، بر آگاهی و ذکاوت ملت ایرانه که هرچه سریعتر باید این تصمیم رو بگیره، به خیابون بیاد فریاد بزنه، چون تمام امکاناتش در حال حاضر هست. ریزش رو میبینیم توی فیلم هایی رو که از منوتو میاد بیرون، گزارشگر منوتو پخش میکنه، نمیدونم دیدید این آخری رو در کاخ سعدآباد سرود ایران داره پخش میشه. سرود ایران پخش میشه یعنی چی؟ یعنی تمام مسئولینی که اونجا هستن سرود ایران رو اجازه پخشش رو میده. این یعنی چی؟ یعنی مسئولین اونجا خودشون جز ریزشی ها هستن. کسانی که در بدنه این حکومت دارن کار میکنن همه حکومتی و دولتی نیستن، همه جزئی از این مردمه و اونها این اجازه رو دادن که این اتفاق بیفته و مردم هم همراهی میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر که اون شور و شعف مردم رو میبینن، اون همون همفکری و همگرایی رو که اول بعد جلسه راجع بهش صحبت کردیم رو میبینن. پس در نتیجه همونجوری گفتی بسیار بسیار نزدیکه و امروز و فرداست که نهایتا به نظر من به یک ماه یا دو ماهی خواهد کشید. حالا در تایید صحبت شما شاید من دو تا نکته رو بگم. این که ولی ما المانهای پیشرفت رو و رشد رو ما داریم کم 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 میبینیم و سرعت اینها داره زیاد میشه و به نظر من زمانی جامعه به اون نقطه عطف میرسه و وارد عمل میشه که این رشد رو تا یه حداقلی بهش رسیده باشه و این اتفاق داره میفته. به نظر من مثلا میگم همین بحث این که یه خواسته ایجابی رو تا حالا مطرح نکرده بود ولی امروز داره مطرح میکنه. شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر خودش داره فریاد میزنه که به نظر من یعنی جامعه به این رشد رسیده که ما نیاز به یک رهبری داریم برای اینکه هزینه‌های گذار رو کاهش بدیم، هزینه‌های براندازی رو کاهش بدیم و از اون طرف همونجوری که شما گفتین ریزش رو به صورت حداکثری داشته باشیم. ببینیم تا اون ور ریزش نکنه پس مقاومت و سرکوب هم وجود خواهد داشت دیگه. ما ریزش رو در بدنه حکومت زمانی خواهیم دید که کسی رو داشته باشیم آلترناتیوی رو بخواد جامعه معرفی بکنه که اون کسی که در رأس امور هستش یا در رأس نیست، در بدنه مثلا حکومت هستش، ببینه فردایی داره. ببینین اون در صورتی ریزش میکنه که بتونه یه پله اونورتر فردا رو بتونه ببینه و تجسم بکنه که خب اون روز اگر من دستم به خون آلوده نیست، اگر نمیدونم فسادی نکرده باشم، حالا هر اتفاق نیفتاده باشه، من میتونم پس یه امیدی به اون آینده داشته باشم. پس هم بهتر که من امروز
با سرکوب همراهی نکنم و به جامعه بپیوندم و این اتفاق داره روز به روز بیشتر میشه. ما داریم میبینیم امروز کسانی دارن توی یوتیوب دارن فعالیت میکنن که تا دیروز توی امنیتی ترین هسته های جمهوری اسلامی بودن و امروز دارن تندترین حرفا رو بر علیه جمهوری اسلامی و علی خامنه ای میزنن. ولی خب ما باید این مثلا حواسمون باشه که گفتمان که ما دهه هاست داریم دنبال میکنیم رو، این گفتمان رو اینها عوض نکنن. این خیلی به نظرم مهم هستش که حواسمون به این مسئله باشه. اصلاح طلبی به اون شکلی که دوم خرداد 76 بود ممکنه امروز نباشه، ممکنه به شکل‌های دیگه خودش رو مثل 92 که ما حسن روحانی بود، مثل ناصر همتی یا مثلا حالا پزشکیان، ببین به شکل‌های مختلف خودش رو در آورد و امروز باید حواسمون باشه که ما اینها رو رصد بکنیم و حواسمون باشه گفتمان ما رو عوض نکنن. اگر ریزش دارن میکنن هیچ ایرادی نداره، حالا خوش اومدن. اگر میگم دستشون به خونی آلوده نیست یا فسادی ندارن، ولی قرار نیست که اینا بیان برای پس از جمهوری اسلامی برای خودشون کردیتی بخرن از جامعه، یا اینکه بخوان خواسته های جامعه رو یه جوری بیان متحول بکنن که اون خواسته های دیروز ما دیگه اون خواسته های فردا ما نباشه. اینو باید خیلی جامعه حواسش باشه به نظر من در خدمت شماست. بله بله، کاملا درست میگه اتفاقا. و این مسئله مشهوده که این به عنوان یک سری پروژه و به شکل پوست اندازی جدید از طرف نظام داره مطرح میشه و افرادی رو همونجور که گفتین در لایه‌های امنیتی خیلی سنگین بودن الان اومدن و خیلی آشکارا دارن جور دیگری برخورد میکنن. حالا نمیخوایم همه رو با یک چوب و یک سنگ بزنیم، ولی به خاطر خیلی کمتر از این حرفها، به خاطر یک سطل آشغال مردم رو اعدام کردن. یعنی جمهوری اسلامی خیلی نترس‌تر از این صحبت ها بود که بخواد بیاد مثلا میگه که امروز فلان کسک این حرفو زده، وای خدای من پس من چه کنم. پس در نتیجه باید کمی هوشیارتر بود و نه کمی، باید واقعا هوشیار باید بود و خود خوشبختانه من میتونم بگم ملت ایران هوشیار هستن و در بزنگاه نشون دادن. همین هدیه‌ای رو که عیدی رو که شیرین جان گفتن در اول برنامه که در روز آغازین روز سال نو چنین حرکتی ملی، برای همین میگم فکر جمعی، به خاطر اینکه با کیلومترها فاصله بدون هماهنگی از طوس تا شیراز، از کردستان تا بلوچستان این اتفاق یکهو افتاد، به تهران رسید اینجوری که و بسیار آینده زیبا روشن و درخشانی در پیش رو داریم. و این بارها و بارها تاریخ ایرانی رو نشون داده که در بزنگاه ها اون چرخشی رو که میکنه چرخشی است سازگار با فرهنگ و تاریخ ایران. من خواهش میکنم یک پرسشی رو میبینم در چت، در خلال صحبت ها بودیم، من اون رو گذاشتم برای نهایت ولی فکر کنم یک پاسخی دادی. الان اگه من دوباره مطرحش میکنم، اگر که پاسخ دیگری داری بهش مطرح کن. نوشته درود، پرسش از طرف یک دهه پنجاهی خارج از کشور، احزاب تشکیل شده در خارج از کشور در این اعتراضات داخل چگونه میتوانند با مردم داخل همراهی کنند و یا چالش های مقابل با این همکاری بیرون با داخل در چه مواردی است و راهکارهایی برایش آیا پیش بینی شده یا نه؟ حتما به نظر من اگر شما خارج از کشور تشریف دارین، حتما اگر اعتقاد دارین به مبارزه حزب محور، مبارزه سیاسی، به نظر من به احزاب بپیوندین و خودتون اونجا از نزدیک میتونین شاهد باشین و تجربیات اون احزاب رو به عینه ببینین. من تجربه‌ای که توی حزب خودمون داریم این هستش که میگم گفتم یه سری پلتفرم ها به وجود آوردن که بتونن با داخل همکاری بکنن. خب من چیزی که فکر میکنم اینه که نمیشه با دوستانی که داخل دارن همراهی میکنن با احزابی که خارج از کشور هستن به صورت 100% راستی آزمایی بشه که اون دوستان واقعا همراه واقعی هستن یا نیروهای امنیتی هستن. بالاخره نفوذ همه جا هست و نمیشه جلوش رو گرفت. ولی میگم یه تجربه‌ای داره شکل میگیره، یه سری آزمون خطاها داره انجام میشه که اون چی میگن حاشیه خطا رو
به صورت حداکثری به حداقل برسونه و بشه به صورت مؤثرتر در داخل فعالیت کرد. من فکر می‌کنم این اتفاق داره میفته. یه سری احزاب هستن، پلتفرم هایی دارن که این کار دارن همین الان انجام میدن و به نظر من کاری هست که شدنیه و اگه از من بپرسین راه دیگه ای نداره. یعنی باید احزابی که خارج از کشور باشن با داخل حتما پل‌های ارتباطی به وجود بیارن، پل‌های ارتباطی امنی به وجود بیارن که بتونن فعالیت‌های سازماندهی شده‌ای که نشستن فکر کردن رو در داخل انجام بدن. سپاسگزارم میلا جان. سرکار خانم تای نسب بفرمایید، شما سوال دارید. من یه سوالی از میلا جان داشتم در راستای پروژه‌ای که میدونم در حزب ایران نوین چند وقتی هست داره روش کار میشه و خب من هم دنبال میکنم. در دفتر مطالعات استراتژیک حزب میدونم که پروژه خرابکاری شرافتمندانه، اگر اسمش رو درست بگم، روش کار شده و توی مدیا هم خیلی بهش پرداخته شده. تا اونجایی که حالا امکان داره اگر لطف کنید یک مقدار راجع به این پروژه توضیح بدید که اصلا از کی شروع شد، چجوری برنامه‌ریزی شد و نتیجه چطور داره پیش میره، ممنون میشم. بسیار خوب، خیلی سوال خوبی هستش شینی جان. من اواسط این دفترچه به جمع دوستان پیوستم، ولی تا اونجا که یعنی تاریخچه‌اش رو دقیقا نمیدونم بخوام دقیق به شما بگم، ولی میدونم که اندیشکده مسائل ایران دوستانی بودند که به همراهی دفتر مطالعات استراتژیک حزب ایران نوین این پروژه رو کلید زدن، سناریوهای مختلف رو نوشتن درش، به اضافه اینکه اومدن راهکارهایی جلوی پای مبارزان خیابانی گذاشتن از این بابت که ما میتونیم خرابکاری های انجام بدیم که دستگاه سرکوب رو مختل بکنه و بر نتیجتا پس سرکوب رو بتونه تضعیف بکنه و هزینه های جانی و مالی جامعه رو کاهش بده. خب این دفترچه در اون راستا هستش و یک سری حتی جزئیات هم به دوستانی که علاقه‌مند هستن رو میاد پیش پاشون میگذاره که از چه طریقی و چه کارهایی میتونن انجام بدن که به صورت امن بتونن فعالیت میدانی داشته باشن و این فعالیت میدانی منجر به ضربات محکمتری و سازماندهی شده تری به جمهوری اسلامی باشه و دستگاه سرکوب باشه. این فرمول هایی که اونجا گذاشته شده بر اساس فرمول های سنجیده شده از دستگاه های امنیتی و انقلاباتی هستش که قبلا رخ داده و اینها نتایج مثبتی داشته. پس این چیزی نیست که اختراع شده باشه توسط مثلا دوستانی که نوشتنش. یه سری مطالعات انجام شده، بر اساس اون مطالعات اومدن یک سری فرمول ها و یک سری الگوهایی رو دیدن که موفق بوده، اونها رو جمع آوری کردن و به صورت یک دفترچه‌ای که به عنوان دفترچه خرابکاری شرافتمندانه نامیده میشه این رو به جامعه ارائه دادم. من از دوستانی که حالا همراه ما هستن خیلی خواهش میکنم که این دفترچه رو میتونن از روی سایت حزب ایران نوین تهیه کنن، مطالعه کنن. حتما کسانی که دوست دارن که فعالیت‌های میدانی انجام بدن، به نظر من دفترچه‌ای هستش که خیلی به کارشون خواهد اومد و میتونن متوجه باشن که چه کارهایی دقیقاً میتونه در راستای براندازی باشه به صورت مؤثر و این رو برن تهیه کنن. اگر کسانی هستن که به صورت صوتی بتونن این رو به جامعه ارائه بدن، به نظر من خیلی خوب هست که به صورت حداکثری، حالا صوتی هم اگه باشه، تصویری هم اگه باشه، خب چه بهتر، به صورت حداکثری بشه این رو در جامعه نشر داد و از اون استفاده کرد، چون بسیار چیز مفیدی هستش. سپاسگزارم بسیار میلا جان. به عنوان سوال آخر اگر که
موافق باشی یک سوالی اومده، این رو از شما بپرسم که البته توضیح دادیم در حین صحبت ها، ولی به نظر من بد نیست که اگر بتونیم به صورت موردی بخوایم این رو بگیم. پرسیدن که چطور در خیزش دوباره با چه چالش هایی روبرو خواهیم بود، چه چالش هایی و چگونه خواهند بود این چالش ها. عرض کردم توضیح دادیم، ولی اگه بتونیم مثلا به صورت موردی اینا رو بیان کنیم که بتونیم این رو به عنوان یک لیست داشته باشیم. و آیا حزب برنامه‌ای برای چنین چالش هایی داره؟ بسیار خوب. من اتفاقا دو تا نکته داشتم که میخواستم اضافه کنم در قالب این سوال، حتما اینو بهش میپردازم. خیلی هم ممنون از این سوال خوب. خب ما یه سری چیزا رو صحبت کردیم که یه جنبه های سلبی بود، یه جنبه های ایجابی بود که جامعه الان داره اینها رو، خدا رو شکر، و داره ارتقا میده. ولی این مسئله که الان هستش، جامعه به نظر من، یه بخشی از جامعه، مبارزاتی که داره انجام میده رسانه محور هست. رسانه محور به این معنی که تیتر رسانه ها رو میخونن، رسانه های جریان اصلی معمولا، که دنبال تیترهای زرد یا جذب مخاطب هستن و با این تیترها یه روز امیدوارن، یه روز ناامیدن، یه روز. ببینین رسانه اصلا کارش یه چیز دیگه است. رسانه کارش مبارزه سیاسی نیست. رسانه روزی که همه شرایط جامعه ایران به یه ثباتی برسه و خبرهای خوب حسوش بیاد بیرون، اون رسانه دیگه کارهای خودشون از دست میدن. رسانه‌های خبری، رسانه‌های جریان اصلی، رسانه‌ای هستن مثل من و تو که فقط کار خبر نمی‌کنن. مثلا 1001 برنامه‌های مختلفی دارن واسه جذب مخاطب. ولی بعضی از رسانه‌ها هستن که خبری هستن و اینها از کوچکترین تنش یا مسئله‌ای که ممکنه اتفاق هم حتی نیفته میان برنامه میسازن، و اون به خاطر اینکه بخوان جذب مخاطب داشته باشن، پس مجبورن اون رو یه بولد کنن که یه جاهایی به زردی میگرایه. هستن. به نظر من نباید این اتفاق بیفته که جامعه چشمش به دنبال رسانه ها باشه. اگر فعالیت مؤثر و مستمر مبارزاتی میخواین، حتما باید با احزاب همراهی کنین. ببینین ما 40 و اندی سال هستش که حزب سیاسی در داخل کشور دیگه به اون شکل همهگیر ما نداشتیم، به صورت مؤثر ما نداشتیم، سرکوب شده بوده. ما جامعه فعالیت حزبی رو تمرین نکرده، حتی یه جاهایی به تابو رسیده که اگر یک جایی داره، یکی داره مثلا فعالیت حزبی میکنه، شاید خیلی ها شاید به تمسخر هم بگیرند. ولی ما اینو بدونیم اگر جامعه ای میخوایم باشیم توسعه گرا، اگر جامعه میخوایم باشیم دموکرات، ما باید به احزاب رو بیاریم، یا خودمون عضو حزب باشیم یا از حزبی حمایت بکنیم. این اتفاقی هستش که در جوامع غربی، در جوامع دموکراتیک داره میفته. پس الان شمایی که نشستی توی خونه که به امید این که یه آمریکایی بیاد یا نمیدونم دیگرانی بیان برای شما مثلا آزادی به همراه بیارن، دموکراسی به همراه بیارن، نه، این اتفاق هرگز نخواهد افتاد مگر اینکه شما نقش شهروندی خودت رو به درستی ایفا بکنی. یعنی یه جامعه باید یه حداقل قابل توجهی داشته باشه که اینها آماده به اعتراض باشن، که اگر جایی حکمرانی داره اشتباه میره، اینها بیان اعتراض بکنن و اون حکمرانی رو به اون خطی که درست هست برگردونن. مطمئن باشین روزی ما توسعه پایدار خواهیم داشت در ایران که جامعه شهروند فعال داشته باشیم به صورت اجتماعی، سیاسی، و یعنی شهروندان برونگرا داشته باشیم که خواسته هاشون رو فریاد بزنن. پس من اگر بخوام کوتاهش کنم اینه که ما مبارزه رو از رسانه محور بودن باید بیاریم به سمت حزب محور بودن، احزاب سیاسی بگردیم، ببینیم کدوم حزب به نظریات شما نزدیکتر هستش، مرامنامه‌اش در چارچوب اصول شما بیشتر میگنجه، برین از اون حمایت بکنین. اگر نمیرین عضوش بشین. این باعث میشه که هم اون حزب
بتونه فعالیت جدیتری داشته باشه و اینکه اصلا فعالیتی که شما میخواین انجام بدین رو هم در چارچوب سازماندهی شده تری بگنجونه و فعالیت شما بهتر بره جلو و واسه جامعه تاثیرات موثرتری داشته باشه. سپاسگزارم میلاد جان. بفرمایید اینجا آخرین سوال بود، ولی خب شما سوال آخر رو شما بفرمایید. سپاسگزارم. من راستش الان که میلاد جان داشتن صحبت میکردن یه سوال دیگه به ذهنم رسید که فکر میکنم بهترم باشه که از این به بعد از مهمانانی که در خدمتشون هستیم و از اعضای احزاب مختلف هستن بپرسیم این سوال رو. با توجه به اینکه شاهزاده رضا پهلوی شهریار ایران امسال رو سال سازماندهی نامگذاری کردن، یک سوال یک مقدار شخصی تر از شما دارم. اینکه اگر شما به عنوان میلاد بیدگلی یه لحظه یه جورایی از این کورپوی الانتون بیاین بیرون و بخوایم به طول اون جریان سیاسی که خودتون در زندگی طی کردید، چون ابتدای صحبتتون گفتین که در ابتدا شما مثل خیلی های دیگه نظاره‌گر بودین، سعی می‌کردین آگاهی کسب کنین و بعد جزو حزب ایران نوین شدید. میخوام ببینم که خودتون الان راجع به این اتفاقی که برای شما افتاده، چون یه جورایی فعالیت سیاسیتون بعد از یه مدتی سازماندهی پیدا کرده، این رو چی جوری میبینین؟ چی جوری میتونین برای مردم تعریفش کنین، برای کسایی که این تجربه رو ندارن، که فعالیت شما قبل از اینکه توی حزب باشین با الانتون چه فرقی کرده؟ آیا رشد کردین؟ آیا نقاط مثبتی داشته؟ چه اتفاقی برای شخص میلاد بیتولی افتاده توی این رشد سیاسی که مردم بدونن که اگر بخوان خودشون رو در قالب احزاب سازماندهی کنن چه چیزی در انتظارشون هست؟ سپاسگزارم. خواهش می‌کنم. ببین شیرین جان، فقط بحث سیاسی نیست. یعنی من اگر بخوام یکی از اتفاقات خوب زندگیم رو بگم اینه که روزی من درخواست عضویت فرستادم واسه حزب ایران نوین. چرا؟ به خاطر اینکه نخبه هایی من توی این حزب دیدم که هم کلام شدن باهاشون به من اضافه میکنه. حتی ممکنه از هر دری صحبت بکنیم، ولی من این رو متوجه شدم که بودن من در این حزب، خب یه سری توانایی های من میتونستم داشته باشم، پس آوردم وسط گذاشتم برای بچه‌هایی که توی حزب هستن و برعکس ده ها صدها نفر هستن که توانایی هایی دارن که ما هر زمانی با هم صحبت میکنیم اینها هم به من اضافه میکنن. این فقط بحث سیاسی نیستش، بحث همه چیز میتونه باشه، از تجربیات زندگی باشه تا تکنولوژی باشه، یا مثلا حالا این نیاز جامعه ما که امروز بیشتر سیاسی هست. ولی من میگم، من اگه بخوام بگم چی باعث میشه که شما یه روزی برین تک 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 زنگ بزنین مثلا تو حزب سیاسی من میخوام وارد بشم، از اینجا میاد که شما یه سری دغدغه ها دارین، دغدغه های اجتماعی دارین که شما رو به این مسئله میرسونه نباید بی تفاوت باشین نسبت به جامعه و سعی میکنین که صدایی رو مثلا بتونین انعکاس بدین در جامعه که صدای حداکثری هست یا صدای اون چیزی که به نظر شما درست نیست رو دوست دارین باهاش برخورد کنین، اصلاحش کنین، تغییرش بدین. شما اگر به صورت فردی، من دیروز اتفاقا داشتم با یه دوستی صحبت میکردم که متخصص حالا روانشناسی هستن، صحبت این بود که کسی که به خودش عزت نفس داشته باشه این ابتکار عمل دست خودش میدونه، ابتکار عمل رو دست خودش میدونه، پس برای تغییر میاد اقدام میکنه و این توی جنبه های مختلف زندگی به نظر من رخ میده، چه تو فضای اجتماعی باشه، چه فردی باشه، چه مالی، چه روانی. ببینین اگر کسی هستین که دغدغه دارین، بی‌تفاوت نیستین نسبت به جامعهتون،
به قول شاهزاده رضا پهلوی چند سال پیش فرمودن بزرگترین خیانت امروز به جامعه ایران و کشور ایران اینه که ما بی تفاوت باشیم. پس اگر شما بی تفاوت نیستین، کسی هستین که میتونه مفید باشه برای این مبارزه که امروز درش هستیم. پس من از شما دعوت میکنم حتما یا عضو حزبی بشین یا از احزاب به صورت فیزیکی، مالی، مجازی، به هر شکلی که هستش بیان حمایت بکنید و این حمایت ها دست به دست هم میده با رهبری شاهزاده رضا پهلوی. به نظر من از اون چیزی که ما فکر میکنیم بسیار بسیار زودتر به نتیجه خواهد رسید و نتیجه که ما خواهیم داشت نتیجه ایدئال خواهد بود اگر این کار رو انجام بدیم. بسیار سپاسگزارم میلاد جان. ما از وقت مقررمون هم عبور کردیم و این میگم به سر دراز داره این بحث رو میتونیم به ساعت ها بکشیم. ولی من میخوام که صادق باشم به قولی که به شما دادم و اینکه از شما یه قول دیگه بگیرم برای یک دعوت دیگه، یک روز دیگری در آینده نچندان دور دوباره ما با این موضوع رو سر بگیریم یا حالا موضوع جدیدی رو و شما رو بین خودمون داشته باشیم. از شما میخوام که سخن پایانی اگر دارید بفرمایید تا جلسه رو به پایان ببرید. من خیلی از شما سپاسگزارم شاهین جان، از شیرین عزیز من سپاسگزارم که این پلتفرم رو به وجود آوردین که بشه این صحبت ها بشه، احزاب بیان خودشون رو معرفی کنن، خواسته هاشون رو بگن، جامعه بیشتر بشناستشون. و من خیلی خوشبین هستم که اتفاقات مثبتی در روزها، هفته ها و ماه های آینده حتما خواهد افتاد، به خاطر اینکه ما داریم خواستمون رو نشون میدیم، جامعه داره فریاد میزنه که دقیقاً به چه چیزی میخواد برسه، پس داره تلاش میکنه و به نظر من اون روز حتما به زودی خواهد رسید. دست شما درد نکنه. من حتما با کمال میل و افتخار هر زمانی که شما بفرمایید من در خدمت شما هستم و از اینکه دوستان به این صحبت‌های من گوش دادن خیلی ازشون سپاسگزارم. سال خوبی رو من همچنان دوباره براشون آرزو میکنم با شادی و سلامتی. سپاس میلاد جان، سپاسگزارم از اینکه وقت با ارزشت رو به ما دادی و ما هم و همچنین برای شما و تمام ملت شریف ایران سالی توأم با پیروزی، تندرستی و بهروزی رو آرزو می‌کنم. سازماندهی برای اقدام نهایی پیامی است کاملا روشن، اما هر کدوممون این رو برای خودمون معنا کنیم. هرچه سریعتر، هرچه قویتر، هرچه تمامتر. پیروزی پشت پیچ جاده است. سپاسگزارم از همگی شما. 13مین نشست از سلسله وبینارهای آشنایی با احزاب، فعالین و کنشگران سیاسی را به پایان میرسونیم. تا درود دیگر، بدرود. پاینده ایران، جاوید شاه.